دلنوشته‌ای برای چهلم‌های بی پایان در سنگر مقاومت زن زندگی آزادی. در قبال نوشتن از این شب زنده‌داری‌ها و روزهایی که در انتظار پایان تاریکی شب بوده ایم، محتاج الفبایی پر از احساس و امیدی نورس هستم تا که بتواند خوانشی حقیقی از حرکت پرخروش خون درون رگ‌ها و ریشه‌هایمان را داشته باشد. الفبای سرخین کلمات در تماس جوهر بر کاغذ می خشکد و تا ابد گناه‌آلود خواهد ماند. در قبال سکوت، در کنار آتشی سوزان و شعله‌ورتر از دوزخ، پس از سپری شدن 40 شهیدی دیگر با همان الفبای سرخ دیرینه، با کنار هم چیدن حروف و کلماتی برآمده از دلی که میل طغیان دارند می نویسم که شاید یکی و یا چندی را از آلوده ترین خواب تاریخ بیدار کند. محل تولد دوباره ما امروز و امشب مشخصاً کوچه پس کوچه ها و خیابان هاست که نوید میلاد نوبهار پاییزی برای بازخواست لکه های آلوده آبان خونین امشب در ستایش فردا به زنگاه انتقام از تاریخ ملتهب و به انحراف کشیده شده است که در آن اثری از فرودگاه، صحرا، اعدام‌های دست جمعی و در تقابل با آن مقاومت 24 روزه سنه خویناوی در پرانتز سنندج خونین دیده نمی شود. در عوض که امیدی به وسعت مهر مادر، تبسم خواهر و فریاد مقدس ژن آزادی سبز شد، غوغایی برپا شد. در کوچه پس کوچه های شهر فریاد به سان نوایی شعله‌ور شد. با جان و تنی سوخته از درد، اما با سینه‌ای استوار پر از کینه و نفرت بر ولایت توحش و تجاوز، فقهای بازیچه کاغذیش مرگ می‌فرستند. فریادی برای انتقام از تاریخ منحرف و دروغین. ما نیز نوادگان آتشی هستیم که شما در خیال خاموش کردن آن توهم زده شدید و در کورسوی امید زنان کرد با خون فرینازها، شلر، ژینا، سارینا و نیکاها برافروخته شد تا دودمانتان را برباد دهد. رفاقت‌هایمان در لابلای این مسیر شکل گرفت و در خیابان‌های مبارزه تنومند و پرثمر می‌شود. با خون، به سان خون و در ازای خون. برای بازخواست سرخی لکه‌های جامانده بر روی در ورودی دانشگاه‌ها، کف خیابان‌ها، تنه دیوارها و برای انتقام از تاریخ با سینه‌ای سپر و با زل زدن به چشمهایتان به نهال مبارزه ژن آزادی جانی تازه می‌دهیم. به خروش سیروان که می‌نگریم، به بازتابی از اراده و تفکر مبارزاتی مستحکمی می‌رسیم. سرچشمه‌اش در 4 دیواری امرالی است. 24 سال بیوقفه در 4 گوشه جزیره‌ای دور افتاده، بدون لحظه‌ای غفلت و سرباز زدن از مبارزه، همه خلق‌های ستم دیده را دعوت به مبارزه و بازخواست از ستمگران می‌کند. اینجا کردستان است. طاووس فاشیستا، طاووس شرینیستا، طاووس